رابرم شکمم اومده بود بالا، پر از غده بود، گلو گرفته بود، بامم که کج بود. چی درمانی میکردم، موهاش تمام ریختم، خوراکی نمیخورد. گفت من این عمل میکنم اما قول نمیدم که بچه برای شما بمونه. میگه ما حاضریم زندگیمون رو بفروشیم و اگه میشه مثلا ببریمش خارجی، جایی بالاخره یه جایی که بشه درمانی کرد. گفت همینطور چشمش افتاد، گفت دیگه این تموم شده، وقتش خلاص. و قصه سعید چندانی یک داستانی است که در عصر ما در آبان 72 اتفاق افتاد. یک فرزند، بچه زاهدان بلوچ حنفی مذهب. سلام علیکم. سلام، حالشون خوبه؟ سلامتی، سالم باشید. تعطیلات نوروزی بود، دیدم بچه زیاد بی‌تاب، زیاد بی‌آرامه. من بردمش بیمارستان هاتن. گفتم فتح، یکی گفت تومور، یکی گفت میمونه. ما رو فرستادن به تهران. گفتن که سرطان بدخیم از نوع استخوان. بچه رو اونجا نمونه برداری کرده، 1.5 کیلو غده از پای راست بچه برداشتن با غضروفش. بخاطر یک نمونه برداری که کردنش مثلا هم گرفت، کلیه هم گرفت، قلب هم گرفت. گفت من این عمل میکنم اما قول نمیدم که بچه برای شما بمونه. بعد از ثابت شدن این که سعید چندانی تومور و مس یا همون زایه فضاگیر داخل لگن با متاستازهای متعدد در نواحی لگن و جهت‌های فوقانی آن تا حفره شکم رو داشتند، کلیشه‌های متعددی ازشون گرفته شد و یه صحتی بود بر اینکه ضایعات فضاگیر درگیری زیادی در ناحیه لگن ایجاد کرد. تهران هم این بود که دکتر هر کار کرد نتونست مریضی منو متوجه شد. آخرم که متوجه شد ما جواب رد دادم. گریه کردم، گفت ای خدا، دکتر من جواب کردن. بالاخره مادر اینا قصد پیدا میکنن که آقا سعید رو به مشهد ببرن، اونجا دخیلش بکنن. گفت آقا دکتر پسر من جواب کرده، ما رو جواب کردن، زود باش من بفرست مشهد مقدس. گفت شما مگه شیعه سنی؟ گفتم مگه این خدا و پیغمبر فقط مال سنی های یا فقط مال شیعه های؟ تو بیمارستان امام خمینی تهران که بستری بودن، یکی از پرستارا یه شبی که مادرش کنار تختش خیلی گریه میکرده و مایوس بوده از درمان این بچه، من همونجا داشتم نماز میخوندم، یک بار دیدم یه خانمی آمد نشست، یه خانمی آمد اینطوری نشست سر دو پا، گفت جمع کرم. رفتم مستقیما در طبقه بالا پیش رئیس، دیگه گریه میکنم، جیغ میکشم، گریه میکنم. گفتم آقا جان اگر قرص یه جمع کرم به من بده. ماشین چی کردن، بچه رو سوار بلند کار کردن، تو آمبولانس گذاشتن، من فرستادن جمع. قوم که رسیدم ما سلام عرض کردم بی جانم، گفتم السلام علیکم یا اولاد پیغمبر. اومدیم تو جمکران و از اطلاعات پرسیدیم کجا اتاق میدن اینا، خلاصه یه اتاق گرفتیم و من آوردن تو اتاق. قلف من اینطوری گرفتم، در بزرگی که اول میریم دیگه، اول میریم من دست انداختم اینجا، گفتم ای خدا شما رو به دوستی اهل اولاد جناب محمد رسول الله من روز شفا بده. ایام فاطمیه بود. یکی از رفقای من گفت که آتون، گفتم بله. گفت که امروز میدونی امام زمان علیه السلام مهمان داره. گفتم خب مهمان، همه مهمان امام زمان. گفت نه، این از زاهدان اومدن و اهل تسنن هستن. که این از همه جا جواب شده است، دکترها جواب کرده است دیگه، آخرین لحظات عمرشه، پناه آورده است، براش دعا کنید. گفتم کجا هستن؟ گفتن اتاق شماره 7. این بچهای جمکنان هم 2 نفرشون میان اونجا توسل میگیرن. خب اونها شاید خانواده اینا خیلی آشنا نبودن با آداب مسجد جمکنان، بهشون میگن آقا مثلا اینجوری نماز آقا امام زمان 2 رکعت هست تا یا کنبود و یا کنستعین داره، اینجوری نماز بخونید. یه مقدار اینها رو همراهی میکنن، آشنا میکنن. اما سر غذا آوردم، بچه حالا 3 برجه که هیچی نمیخوره، 3 برجه. گفتم سعید جان از این آقا جان ما شما رو اینجا دعوت کرده، ما شما رو خدا جان همچی جای آورده که ما شما تو خواب ندیدیم، بیا گو باشه. 3 تا قاشق از این آبگوشتا من تو دهنش دادم، بچه مثل بچه کوچیکی رو خورد. کیفتون خودم انداختم و
دراز کشیدم، نمیتونستم راه برم. بچه هم اونجا خوابوندیم، ما رفتم برای نماز، اون برادرش هم میره بیرون. صبح که رفتم که گفت ساعت 7 صبح، حالا ما بچه رو گذاشتم، حالا چطور برم نزدیک خوابگاه. اونجا که رفتم دیدم سیجا اینجا واسطاده. دیدم مادرم اومد و خیلی ناراحت شد. گفت چرا اومدی اینجا؟ گفتم اومدم دیگه. گفت داداشت آورد اینجا گذاشتی؟ گفتم نه، خودم اومدم با پا خودم. بعد بهش میگن سعید جان وایستادی شما حداقل اساعات ورده، حالا فراموش از این که آقا ایشون مثلا چند مدت تو حتی حرکت هم نمیتونست بکنه. بلند شدم دیدم نه احتیاج به اصلا نیست، شکمم قده داشت، همش خوابیده، خیلی احساس راحتی داشتم، پامم که راست میشه. همینطوری یواش یواش از اتاق اومدم بیرون و رفتم تا سالن. ساعت 8 صبح بود، ما در جلوی مسجد مقام در حال جاروکشی با خادمین بودیم و یک دفعه دیدیم سعید فلاکس چایی در دست به طرف چایخانه می رود. ما رفتیم جلوی سعید و گفتیم سعید شما عصات چی شد؟ گفت من عصایی نداشتم. دکتر باهر رئیس بیمارستان آیت الله گلپایگانی بود اون زمان. ایشان را دعوت کردند و ایشان چند دکتر را دعوت کرد، آمدن پرونده‌ای که ایشان در طول زمان مریضیش در دستاش مشاهده کردن و بررسی کردن. اون شب همه عکساش رو آوردن و خود این مریض رو هم آوردن. به نتیجه من عکسای قبلش رو و عکسای بعدش رو همه رو با هم مقایسه کردم. از اونجا فرستادمش، باز عکس گرفت. دکتر خیلی تعجب کرد. برای ما خیلی تعجب بود. یه بیماری که در شرح حال بیماریش و پاتولوژیش ضایعه بدخیم فضاگیر سارکوم ناحیه لگن گزارش شده باشه، حالا ماشاءالله شفا که پیدا کرده، بدون هیچ گونه عارضه‌ای فرز و چابک راه میرفت. خیلی کوچکترین اثری از بیماری در ایشون نبود. چیزی که مادرش میگفت و اون بود که میگفت من وقتی که به دکتراهای بیمارستان امام خمینی گفتم، اینها گفتن بر ما تعجب آوره که این یه مقداری از لگن این بچه خورده شده در سرطان استخوان و مثانه، چطور روی این پا راه میره. گفتم آقای دکتر ما پیش شما گذاشتم، شما زحمتتون کشیدی، خیلی ممنون. هر بردم یک دیگه جای دکتری داشتیم با. گفت مادر دیگه کجا بردی؟ گفتم آقا دکتر ما دیگه دکتر داریم اینجا. من تکه امام زمان دادم بهش. گفت پیش آقا دکتر رفته. یا متوجه شدم 2 نفر اومدن تو شهادت فاطمه زهرا بود. یه خانم بودن با یه آقا اومدن و من اعتنایی بهشون نکردم. گفتم شاید اومدن عیادات چیز رو اون طرف دیوار کردم و تو اون رو انداختم. گفتم حوصله حرف زدم باشون ندارم. و دیدم آقا بالا سرم نشست و سلام کرد. منم از رو مجبوری بهتون برداشتم و جواب سلام دادم. دیدم یه آقا به نظرم آشناست. اون خانم برقه داشت و لباس سیاه. حدود نیم ساعت عربی سوال میکرد و جواب میدادیم و حرف میزدیم و اونور در مورد یه موضوعی حرف میزدیم با هم دیگه. بعد اون موضوع یادتون نیست چی؟ اصلا یادم نیست. خودم هم عربی حرف میزدی اصلا؟ بله منم عربی صحبت میکردم. در صورتی که اصلا عربی بلد نیست. و عجیب بوده که چند نکته در برخورد اون جوان عرب با اون بانوی مجلله بیان میکرد. یکی این که عربی صحبت میکردن و در عینی که عربی صحبت میکردن من حرفشون رو میفهمیدم. و این یکی از نکات مخصوص راجع به حضرت، وقتی به یک زبان صحبت کنن به همه زبانهای دیگه افراد متوجه میشن و این در کتب معتبر علمای ما ثبت هست، موجوده و روز ظهور همینه، احتیاج به مترجم نداره حضرت. وقتی صحبت میکنن همه متوجه میشن. نکته دومی بود که میگفت اون جوان عرب خیلی نسبت به اون بانو مؤدب بود، کمال خضوع و خشوع رو داشت. نکته سوم بود که
حضرت خودشون رو معرفی کردن، فرمودن من فاطمه زهرا هستم و چون مادرت برات دعا کرده و التماس میکنه، مدت زیادی گریه میکنه، من واسطه شدم و سفارش تو رو به فرزندم مهدی کردم. من یه روز مشهد بودم، داشتم مشرف میشدم حرم مطهر رضا، ابتدای خیابان خسروی پدر ایشون رو دیدم. صحبت شد و احوالش رو پرسیدیم و اینا. گفتم سعید آقا چطوره؟ گفت سعید رو مسمومش کرد. تا بردیمش بیمارستان گفتن باید این به اعزام کنن تهران، اما خودش خیلی تاکید داشت که من تهران نمیرم، من اعزام کنیم مشهد. می برای من نوشته بود سعید، برام چیز کرده بود چه نوشته بود چه آقا به من فرموده چه شما عمر زیادی نخواهید داشت، شما در همین جوانی به شهادت میرسید و در حرم حضرت رضا علیه السلام شما دفن خواهید شد. تو این 3 سال که شفا پیدا کرده بود حتی کوچکترین دردسری عارضه نشده بود. ولی سعید گفت که بابا من مهمان شمایم، 2 سال بیشتر مهمان شما نیستم. و نهایتاً بعد از اینکه ایشون طلبه شده بود، وهابیت کوردل که همیشه سعی تلاش میکنن که نور الهی را خاموش کنن، همین کوردلایی که به اصطلاح کشتن مسلمین را مثل آب خوردن سهل و آسان میدونن، همین فجایعی که در عراق به وجود میاد، حالشو پرسیدم، گفت منو مسموم کردن، یه نوشیدنی بهم دادن خوردم، بعد از خوردن اون اینجوری شدم. گفت سعید شهید شد و همینطور که برای شما نوشته بود و به ما هم نقل میکرد، سعید قسمت شد حرم حضرت رضا علیه السلام دفن. الهی اعظم البلاء و برح الخفا و انکشف الغطاء و انقطع الرجاء أضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد